تو واسه چی عجله داری؟ مگه رومی میخواد فرار کنه؟ و شرایط خونه رو ببین، خیلی نابسامانه. حالا توی بیمارستانه، خونه کاملا بی‌نظم و به هم ریخته است. حالا این وسط چی کار داره؟ برای اطلاع بیشترت مؤدبانه میگم که اون این خونه رو ترک کرده و رفته، اونم برای همیشه. خار کمتر، دنیا قشنگتر. بلفرضم خدایی نکرده اگر اینجا می بود من اونو توی این اتاق حبسش میکردم. مگه یادت نیست؟ وقتی برای رومی و سمین خواستگار اومده بود چطوری با کاراشونا رو جذب خودش کرده بود؟ اون لحظه خودت هم عصبی و حرصی بودی. این مربوط به اون روز بود مگه نه؟ الان حاله عروس این خونه است و من سلام علیکم. منم داشتم میپرسیدم حمزه کجاست. بیا، همسرت کی برمیگرده خونه پسرم؟ هر وقت دکتر مرخصش کنه. و دکتر چی گفت؟ خیلی جای امیدواری نیست.